24 فریم در ثانیه یه فریم ریت کاملا سینماییه. خیلی عادت دارن ویدیوهای خودشون رو توی 24 FPS میگیرن. حتی همین ویدیویی که داری از من می‌بینی این با 24 FPS ثبت شده. ولی یه سری جاها هست، یه سری شرایط هست که ما نباید از 24 فریم در ثانیه استفاده کنیم. الان میخوام در مورد اینا باهات صحبت بکنم. شماره 1 زمانیه که ما می‌خوایم یک لوک قدیمی وینتج مانندی رو بگیریم. مثلا فیلم‌های چارلی چاپلین. اگه دیده باشی یه حالتیه که از 24 فریم در ثانیه خیلی کمتره. اونجا فریم ریتش روی 16 هست. بنابراین اگه خواستی همچین چیزهایی رو بازسازی بکنی باید فریم ریتت رو روی 16 تنظیم کنی. شماره 2 انیمیشن های کلاسیک. اگه خواستی اون حال و هوا رو بازسازی بکنی توی انیمیشنی که احیانا خواستی بسازی باید بدونی که فریم ریتت روی 12 باید ست بشه نه 24. اون قدیما تکنولوژی‌های سه‌بعدی کامپیوتری مثل الان نبوده که راحت بتونی با هر فریم ریتی که دلت میخواد انیمیشن تو خروجی بگیری. میومدن به صورت دستی اونا رو میکشیدن. بنابراین عملاً همون 12 فریم در ثانیه هم یه جورایی شاخ غول شکستم بود. شماره 3 سکانس های اکشن. شاید برات جالب باشه که بدونی اگه توی یه فیلمی سکانس اکشنی رو داری میبینی فریم ریتش 24 فریم در ثانیه نیست، بلکه یه چیزی بین 21 یا 22 فریم در ثانیه هست. خب شاید سوال کنی که دوربینا معمولا روی این فریم ریت نمیتونن بگیرن. بله کاملا درسته. ما بعداً میایم توی نرم افزار اون یه تیکه خاص رو میتونیم فریم ریتش رو تغییر بدیم. بنابراین اگر وقتی سکانس اکشنی رو میدیدی اون حس و حال خشونت، اون حس و حال اکشن در تو تداعی میشد، بدون که یکی از دلایلش همین افت فریم ریتی است که نسبت به 24 FPS عمدن ایجاد میکنن. مورد چهارم تلویزیون یا کلا هر مدل رکورد ویدیویی به صورت عادی روی 30 فریم در ثانیه باید ویدیوت رو ضبط بکنی. البته تلویزیونی که دارم میگم برای سیستم های NTSC هست که توی آمریکای شمالیه. در مورد ایران و راستش الان دقیقاً خبر ندارم، چون خودم بعضی از آیتمایی که بهشون میدم روی 25 بهشون میدم، یا مثلا امید اسماعیلی وقتی بهشون آیتم میده روی 50 یا 60 میده، بازم اوکیان، در صورت اوکیان. نمیدونم الان واقعا سیستم تلویزیونی ایران به چه صورته، ولی اگه خواستی ویدیوی خیلی عادی بگیری باید روی 30 فریم در ثانیه بگیری که معمولا دیفالت تمام گوشی‌های موبایل روی 30 تنظیم شده. شماره 5 فوتج‌های بیرول. بیرول چیه؟ مثلا من دارم در مورد موضوعی صحبت میکنم، مثال بذار تبلیغ خودم هم بکنم. دوره کالر گریدینگ من خیلی دوره خوبیه، توش خیلی میتونی حرفه‌ای بشی برای کالر گریدینگ. دقیقاً زمانی که من دارم در مورد موضوعی صحبت میکنم روی تصویر من یه فوتج مرتبط با اون میاد و بهت نشون داده میشه، به اون میگم بیرول. عموما اگه ما بخوایم بیرول ها رو ضبط بکنیم دیگه از 24 FPS استفاده نمی کنیم، بلکه بهتره روی 60 120 یا حتی 240 فریم در ثانیه فوتج های بیرول رو ضبط بکنیم، چون خیلی این عادت رو دارن که بیرول ها رو به صورت اسلو موشن نشون میدن. پس ما میایم روی حد اکثر فریم ریتی که میتونیم اونا رو ضبط میکنیم که اگر نیاز شد بیرولمون رو اسلو موشن نشون بدیم بتونیم این کار رو انجام بدیم. شماره 6 پیتر جکسون بازی. پیتر جکسون کارگردان سگانه هابیت ها و ارباب حلقه ها، وقتی که می‌خواست هابیت ها رو بسازه گفت من نمیخوام روی 24 فریم در ثانیه کار کنم. گفتن خب میخوای چیکار کنی؟ گفت من میخوام روی 48 فریم در ثانیه فیلم ها بسازم و این کارو کرد و پای 48 فریم در ثانیه رو به صنعت سینما باز کرد. اگر خواستی پیتر جکسون بازی در بیاری میتونی از این FPS استفاده بکنی. یوتیوب هم پشتیبانی میکنه ازش. شماره 7 فوتج های ورزشی. حتما دیدی وقتی داری یه مسابقه ورزشی رو نگاه میکنی، وقتی که گلی زده میشه یا صحنه حساسی به وجود میاد بعدش همون رو اسلو موشن بهت نشون میدن. فوتج ها باید روی 300 فریم در ثانیه گرفته بشه که اگه سیستم پخش 30 فریم در ثانیه است بتونن تا 10 برابر اون رو آهسته بکنن. و در نهایت شماره 8 فوتج های علمی. وقتی ما میخوایم یک ویدیو رو ضبط بکنیم که توی زمان اسلو موشن روی یک اتفاق خاصی در حال مطالعهش هستیم، مثلا شلیک گلوله، مثلا انفجار یه چیزی، یا حتی برای مطالعه رفتار نور، ما اینجا میایم از دوربین‌های مخصوصی استفاده می‌کنیم که بتونن فریم ریت‌های خیلی خیلی بالاتری رو بگیرن. مثلا کانال
The Slow Mo Guys که لینکش رو اینجاها میذارم، اونا دقیقا همین کار رو دارن انجام میدن. با دوربین های فانتوم مخصوص اسلو موشن میان فیلم های بسیار اسلو موشنی رو میگیرن که پدیده های مختلف رو تو کانالشون نشون میدن. خیلی چیز جالبیه. یا حتی یه دوربینی ساخته شده که میتونه 1 تریلیون فریم در ثانیه فیلم برداری بکنه. برای مطالعه رفتارهای نور ازش استفاده میکنن. بنابراین این 8 از شرایطی بود که ما از 24 فریم در ثانیه استفاده نمیکنیم. امیدوارم که استفاده کرده باشی از این ویدیو. من محمد رضا صادقی ام و اسم هنریم رضا صادق.